به قیافم نمیاد، من خیلی سنتی ام و خیلی فاصله دارم از این نسلی که الان هستم و توی این نسل خیلی چیزا متفاوته. یعنی جدیدا رو که میبینم قشنگ برگام میزه که اصلا چه خبره. میبینم مثلا یه سریاشون واقعا همشون با همون چیزی که بهتون گفتم مثلا رابطه‌ای دارن که مثلا یه شبه است، مثلا براشون مهم نیست که طرف میخواد باشون بمونه یا نه، یعنی همون فقط براشون کافیه. من الان خودم به عنوان یه زن مثلا اگه 20 سال پیش داشتم زندگی میکردم خب خیلی کوتاه میومدم، الان نمیام. از دو طرف باید همیشه این قضیه باشه، هیچ وقت قرار نیست همه چیز 50-50 باشه، ولی اگه یه روزی من 60 باشم خانومم 40 باشه یا برعکسش، اگه من یه روزی 30 باشم توقع دارم اوشون 70 باشه و این درک متقابله که مثل آب روی آتیش عمل میکنه، اون ناملایمات زندگی رو برای ما آسون میکنه، گذر عمر رو خیلی سخت نمیکنه بهمون. چرا به نظرتون عمر رابطه ها کم شده؟ قبلا میگفتی بعد 2 سال جدا میشن یه دوست، ولی الان یه هفته‌ای 2-3 شبه کلا جدا میشن و میزنن به تیپ و تاب هم. به نظرم به خاطر اینه که میشه اول من خودم بگم بعد ضبط کنین که چیز باشه. استرس دارید؟ میخوام اینو بگم که اینکه آدم کلا رابطه به نظر من یه چیز ساختنیه، یعنی اینکه باید براش وقت گذاشته بشه و آدم‌ها کم کم اون رابطه رو بسازن. اوایلی که یه رابطه به وجود میاد خب معلومه همه چیز گل و بلبله، بعد وقتی اون رابطه دچار چالش میشه نیازه که ما وقت بذاریم با همدیگه گفتگو کنیم و آروم آروم این رابطه رو با هم بسازیم و حتی برای اینکه بخوایم متوجه بشیم که آیا ما میتونیم این رابطه رو داشته باشیم یا نه، باید کلی وقت بذاریم با گفتگوه کم کم این به دست بیاد. به نظرم آدما تا با یه چالشی مواجه میشن سری جا میزنن و میخوان که دیگه ادامه ندن، به خاطر اینکه فکر میکنن آپشن های زیادی دارن، در صورتی که به نظرم اینجوری نیست. یعنی ما فکر میکنیم که خیلی آپشن داریم ولی در حقیقت نیست. اون وقتی که ما میذاریم برای آشنایی با آدم‌های جدید و به نظرم خیلی بهای سنگینی داره. اینکه تو رابطه‌تو با اون فردی که حالا یه زمانی گذاشتی و به یه شناخت نسبی رسیدی اینو ادامه بدی خیلی میک سنس میکنه تا بری سراغ یه آدم جدیدتر. اینکه گفتید یه آپشنایی دم دست جدیدن زیاد شده واقعا درسته. قبلا یه پسری با یه خانومی که همسایش بود آشنا میشد، با یه چادر گلگلی میمد جلوش، بعدش آره بعد مثلا دیگه همسایه دیگه می‌دیدید اصلا دختر نیست، بعد دیگه اطرافش کسی هم نمیشناسه. ولی الان یه اینستاگرام کافیه نصب بکنین با شمار زیادی از دخترانی که هم خب بالاخره عکساشون رو گذاشتن فعالیت میکنن. همینجور برعکسش هم هست که واقعا این که میگه تنوع زیاده، فکر آدم واقعا نخوادم فکر بکنه واقعا جلوی هست. مثلا توی خیابونم راه بره میبینه اگه من با این مشکل دارم ممکنه با یک جدا شدن ساده برم با یکی دیگه. یه دوستش میبینه زده اینرل و رفیق و دوستش دارم، بعد هفته دیگه میبینه کات کردم. خب چون فهم میخواد به قول خودتون بزنه این رلو دوست و فلان، دوست داشتنه نیست، فقط استوری شوه، دوست داشتنه نیست. یعنی میرن وارد رابطه میشن، خب از همشون بپرسی میگن نه من میپرستمش دوستش دارم، ولی 2 هفته بعد میبینن فارغ شده. خب مگر کی هرچی میگه درسته؟ خب از کجا باید بفهمیم دوست داشتن؟ مثلا این 2 نفر هم دیگر دوست دارن. از این که وقتی یه نفر دوست داره اینجوری نیست، اینجوری که بقیه هستن نیست. چجوری؟ رو پیشونیش که ننوشته چی کار میکنه؟ مثلا مثل فرهاد باشه کوه بکنه، مثلا حاجی من با این رفتم تو رابطه وای فلان.
آها، یعنی به خاطر دوست و اطرافیانش بگی من یه کاری کردم، اینجوری نباشه. مخ پسره رو زدم، ماشینش فلان بود، لباسش فلان بود، نه. یا دختره وای عجب چیزی بود، نه اینجوری نیست. یعنی یکی مثلا کلا هیچ حرفی نزنه یعنی دوستش داره. نه حرف زدن موضوع اینه که ببینین این چیزی که میگن شوه همش. من با اینم شوه. خب اگه تو رابطه تونست ترمیم کنه، اگه تو رابطه تونست به خاطر اون فلان کارو کنه، کوتاه اومد، ببینین اون بلندی و پستی و بلندی رو پذیرفت، آره، ولی تا تعقیب توقیب نباشی یکی دیگه هست، مهم نیست. خب این دوستش نداره. یعنی این که گفتید شوه، خب بالاخره ما توی اجتماع زندگی میکنیم، بالاخره هر فردی دوست داره یه شو بذاره، بالاخره چه میدونم به دوستاش بگه من وارد رابطه شدم، استوری بذاره، یه پستی بذاره، اینجوری به نظرتون میگید درست نیست؟ ببین شما دوستان استوری بذارین، برین کلاس از سواری شنا، رو بادیتون کار، حوصله‌تون سر رفته، یه کاری کنین، بیزنس، کلاس، نمیدونم آرت، هر چیزی حوصله‌تون سر رفته. با دوست داشتن یه نفر فرق داره، نه اینکه از بابت اینکه حوصله‌ام سر رفته خب برم ببینم یه چند ماه با این باشم خوش بگذره، یه جایی بریم بیرونی بریم. با دوستات برو. چرا بازی میکنی با یکی؟ شاید یکی مثل تو نباشه، واقعا درگیرت بشه، دوستت داشته باشه. حالا این حرفی که زدید گفتید با دوست داشتن وارد رابطه بشین، خب شما از کجا میدونید آقا پسری که میخواد بیاد به شما نزدیک بشه شما رو دوست داره؟ کلا این معیار فهمیدن دوست داشتن چیه؟ چون اون معیاره رو پیدا نکنم تا اصلا وارد رابطه نشم، چون دیدم همه اینجوریان، یه خورده من متفاوتم، تجربهش نکردم. به عنوان شخصی که تجربه بالایی داره هم توی زندگی خودش هم توی زندگی زناشویی و این چیزا، به نظرتون عمر روابط چرا کم شده توی این نسل جدید، جوونا کلا؟ اول وضعیت مالی مردم یه مقداری کمی ناجور هست. خب یه جوانی که میخواد ازدواج کنه باید خونه داشته باشه، وضع مالیش خوب باشه، یه مقداری خودش بتونه تأمین کنه، خودش بچرخونه. ولی من از روز اولی که متکی به خودم بودم، روز اول هیچ کس من کمک نکرد اصلا. خودم تونستم خونه بخرم، خودم تونستم ماشین بخرم، خودم چرخوندم این زندگی خودم. ولی یه جوان الان اون امکاناتش کلا نداره اصلا این کار انجام بده. همین فقط. یعنی به نظرتون مالی اون عمده مشکلی که دو نفر نمیتونن با هم بسازن؟ اول مالیه، دوم باید یه تجربه با هم داشته باشن، یه سال دو سال با هم باشن، بعدم بتونن یه مقداری اخلاق رو دست بیاد، اون ببینه خود چیکار کنه، نظر اون چیه تا این مسئله به جدایی منجر نشه. یعنی فکر میکنید این جدایی هم میتونه عادی باشه؟ بالاخره یه نفر 6 ماه با هم حالا رفت آمد کردن، جدا هم بشن اشکالی نداره، بهتر که مثلا 10 سال با مشکل زندگی کنن، اینجوری میگید؟ یعنی از نظر من اشکال داره، ولی خب باید اون اول به اصطلاح این مسئله بپان که من خونه ندارم، من زندگی ندارم، اینطوری هستم، تو اون سازگار، اون زن سازگار بشه. زن چش دست مرده، اگه مردش نداشته باشه خب چیکار کنه؟ چی میشه آخرش؟ درست. ما با یه خانم صحبت میکردیم، میگه من خودم مستقلم، اگر حالا مثل قبل بود چشم دنبال مثلا جیب مرد بود بیشتر تحمل میکنم، ولی الان که مستقلم راحت میتونم جدا بشم. خب این سطح طبقاتش مربوط به خودش میشه، درآمد داره، ولی خب 70% اصلا کلا درآمد زن درآمد نداره، متکی به مرده. پس به نظرتون بیشتر چیهای مالی؟ حالا شما که کوله باری از تجربه از قدیم به جدید دارید، به نظرتون درسته که مثلا یه خانم به خاطر شرایط مالی بالاخره پستی بلندی داره زندگی، جدایی بشه مثلا برای یه موضوعی که شوهر خواهرم این چیزا رو داره، مثلا این چیزا رو تأمین کرده، ولی تو چرا این کارو نکردی؟ سطح طبقه زن الان خیلی بالا رفته. قبلا طبقه‌ای نداشت مثلا که فلان چی داشته باشه، فلان چی داشته باشه، فلان چی داشته، ولی الان چشش باز میکنه میبینه مثلا فلان چی خواهرش فلان چی داره، اینو حتما میخواد. خب در حد من نیست، در حد مثلا اون نیست کارا رو انجام بده براش. خیلی ممنون، متشکرم. خانم شما صحبتی دارید؟ نه. بگو شما یه چیزی برام. به نظرتون یه سوال دارم، شما عامل این که تا الان با هم هستید چیه؟
تفاهم با هم داریم، مشکلاتمون با هم درست کردیم، مشکلاتمونه. با مشکلات کنار اومدیم، چشم هم چشمی نبوده، طبقاتی نبوده دیگه، گذشته تا چند سال. بالاخره هر دو در یه مسائل کوتاه اومدید که آره زندگی بدون مشکل نیست. 100% بدون مشکل نیست، میسازیم به هر حال. با کمبود میسازیم ما، با کمبودی که داریم میسازیم، با نداریامو میسازیم ما. جوونا ایرزا نیستن، دختر پسر ایرزا نیستن، بعد با این مشکلات نمیتونن کنار بیان. یکی میگفت اقد الان از نظر خانوادگی پسر و دختر رو تأمین کردن که دیگه یه خورده اون یه مشکلی پیش میاد میخواد کلا همه چی رها کنن، دنبال درست کردن رابطه نیستن. سریع بابا من تو بابام میدونی چیا برام تأمین میکرد، تو چی میتونی برام تأمین کنی؟ به نظرتون خانواده ها میخورده تو این مسئله دخیل نیستن؟ خانواده که بیاد مثلا لاابالی باشه نباید اصلا ازدواج صورت بگیره کلا. خب اون بر مبنای خواسته های پدر مادر میخواد عمل کنه، ولی خب خودش با این مرد که عمل باشه، خودش باید زندگی رو تامین کنه، نه که نیاز داشته باشه من کمکش کنم یا او کمکش کنه یا او کمکش کنه. خودش با این مرد زندگی باشه. میگم که یکی شرایط جامعه، شرایط اقتصادی، خانوما خب خیلی پیشرفت کردن، بعد سطح اجتماعیشون، لولشون رفته بالا، تحصیلاتشون رفته بالا، با هر چیزی کوتاه نمیاد. مثل دوربین مخفیا شد. خب مثلا من الان خودم به عنوان یه زن، مثلا اگه 20 سال پیش داشتم زندگی میکردم خب خیلی کوتاه میومدم، الان نمیام. مردای الانم که انقدر دیگه همه چیز عادی سازی شده که کلا چی بگم، مثلا خانواده‌شون حمایت میکنن، چیز ضایعی نیست، کنار نمیان دیگه. مثلا بزرگترها اونجوری نیستن که بخوام بچه‌هاشونو مثلا اذیت کنن برای اینجور چیزا، حمایت میکنن دیگه. آزادی بیشتر شده، خب به طبعم زن و مردم آزادتر شدن، هیچ کس چیز نمیشه، تو زندگی کوتاه نمیاد، مستقلم هستن، برای چی دیگه بخوان مثلا ادامه بدن با هر شرایطی. گفت چند تا دلیل گفتی این که خانوما قبلا وابسته تر بودن، از نظر مالی میگفتن حالا میسوزیم و میسازیم، بالاخره حرف مردم هم یه چیزی گفتید هست. خانواده ها قبلا میگفت وای دختر خالت طلاق گرفته جدا شده، ولی الان عادی شده. آره الان دیگه اصلا واقعا طلاق چیز زشتی نیست، تازه خیلی هم شیکو فکر میکنم. مثلا آره خانمایی که مثلا بروزن الان واقعا طلاق براشون یه چیز خیلی خوبیه، تا اینکه بخوان با یک نفر همینجوری ادامه بدن تحت همه این شرایط. خب ادامه نمیدن، من خودم واقعا ادامه نمیدم، چون مستقل شدم واقعا ادامه نمیدم. چرا؟ قبلا خانوما بیشتر کوتاه می اومدن، بعد به خاطر مثلا شما فکر کنی همون عادی سازی که میگم، این که مثلا به خاطر حالا مثلا چیزای ارتباطی، اینستا و اینا، خب یه جورایی ازدواج هم چیز شده دیگه، یه جورایی بد نشون داده میشه. میدونین الان یک جورایی دارن همه جایی نشون میدن که چرا ازدواج کنیم وقتی میتونیم راحت با یک نفر رابطه داشته باشیم، مسئولیتی نداشته باشیم، خب چرا ازدواج کنیم؟ این عادی سازی هم خب تاثیر داره. یعنی اون بالاخره عادی سازی هست، یه تنوع هم هست. آره. اینستاشو باز میکنه، یه خانم مثلا چند تا پسر با استایل‌های مختلف، شیک، اندام خوب، اوضاع و مالی و این چیزای خوب، خب بالاخره هم آقای میگیم تنوع طلبه، خب خانم هم میبینن اینا رو. خانم هم تنوع طلبن، اصلا فقط مخصوص آقایون نیست. خانم هم وقتی ببینی یک نفر بهتر از حالا همون پارتنرش اینا میاد سمتش، خب مسلما چیز نمیکنه دیگه، اونم ادامه نمیده. کلا هر دو طرف تنوع طلبن. مثلا شما 3-4-5 سال با یکی بریم توی رابطه، بعد خب یکی بهتر بیاد، خب بالاخره برای همه اینجوریه، باید جدا بشن. چجوریه؟ واقعا اینجوری شده. واقعا من مثلا بین دوستام اینا واقعا این اتفاق براشون میفته، جدا میشن. حالا شما راهکارتون چی؟ اصلا چی کار میکنید که اون رابطه رو نگه دارید؟ واقعا با یه اینجوری وصله به یه مو یا نگه میدارید؟ حالا مثلا خود من یا کلا یه راهکار مثلا، خب من که اینجوری نیستم که بخوام حالا مثلا چیز کنم، ولی خب من بین دوستام و اینا زیاد دیدم. خب من فکر میکنم واقعا باید یک علاقه دو طرفه باشه برای اینکه
مثلا رابطه خراب نشه. فقط باید علاقه باشه، چیز دیگه نمیتونه نگه داره رابطه رو. باید انقدر اون احساس بینشون عمیق باشه که گول مثلا ظواهر و اینجور چیزا رو نخورن بخوام برن سمت دیگه. چیز دیگه من فکر نمی‌کنم. و مرد هم واقعا باید نظر مالی و عاطفی حمایت بکنه که زن نره سمت یکدیگه. وقتی عاطفی حمایت نکنه، آره دو طرفه. خیلی ممنون. متشکرم از شما. سپاسگزارم. والا چی بگم دیگه، هر کی یه جور عقیده ای داره. حالا شاید بعضیا لاشی باشن، شاید نباشن. هر کی لاشی بازی سرت زد، تو هم باید سرش لاشی بازی بزنی. عمر رابطه هم به خاطر فکر کنم درصد زیادی از پوله کی کم شده. آره یعنی اگه پول داشته باشی مهم نیست حالا تیپ و قیافت چه جور باشی، کارت راه میفته. یعنی به نظر مشکل پوله الان. آره اصلیش همونه. شما اصلا نباید مهم باشه برات اگه میبینی اتفاقا میفته. یعنی یکی برای مسائل مالی و پولی نتونستی خرج کنی بزنه زیر رابطه، خیلی نباید قصه بخوری. چرا؟ خب جوونی، باید قدرت به دست آوردن جنس مخالف. والا تنها چیز که باید به دست بیاری پوله. وقتی پولو به دست بیاری جنس مخالف هم خودش میاد. این هم جوابیه. شما چی به نظر؟ منم نظرم اینه که واقعا باید پول داشته باشیم، چون شاید به خاطر بیپولی یا مثلا خیانت کرده باشه. خب مثلا شما دنبال زیبایی، استایل و اینا هستی، خب بیشتر آقایون هستن، خب دیگه طبیعیه. خب اونا هم باید مسائل مالی براشون مهم نباشه به نظر؟ به هر حال باید مهم باشه. پول باید که داشته باشیم تو رابطه. یعنی اگه پول نباشه احتمال 90%. خب بعد یکی مثلا لول مالیش 50 برای یکی که 70 اونو ول بکنه، به نظر کار درستیه؟ نه. خب یعنی اینم میگی به نظر مالیه یا یه چیز دیگه است که عمر رابطه ها کم شده؟ سر همین لاشی بازی هم که در میارن هست. شاید مثلا دختره لاشی بازی در بیاره، اونم دیگه با هم کات میکنن میره کنار. باز به هر حال کمتر از 2-3 ماه خیانت میکنن. خیانت هم. به عنوان شخصی که متأهل هستید، خودتون گفتید، به نظرتون چرا توی بین جوونا، توی نسل جدید عمر روابط کم شده؟ خب به نظر من یکی از علتاش اینه که جوونا خیلی واقع بینانه به زندگی نگاه نمی‌کنن و خیلی واقعیت‌های جامعه رو آنالیز نمی‌کنن که ما تو چه شرایطی داریم زندگی می‌کنیم. یه مقدار آینده نگریشون رو باید بیشتر بکنن. و مسئله دیگه اینه که توی هر رابطه از نظر من چند تا رکن حاکمه که اون رابطه رو پایدار بکنه. یکی از این مسائل صداقت، مسئله دیگه درک متقابل هست که از دو طرف باید همیشه این قضیه باشه. هیچ وقت قرار نیست همه چیز 50-50 باشه، ولی اگه یه روزی من 60 باشم خانومم 40 باشه یا برعکسش، اگه من یه روزی 30 باشم توقع دارم اوشون 70 باشه. و این درک متقابله که مثل آب روی آتیش عمل میکنه، اون ناملایمات زندگی رو برای ما آسون میکنه، گذر عمر رو خیلی سخت نمیکنه بهمون. و مسئله دیگه اینه که باید همیشه به نظر من رو به جلو باشیم، در عین حال علاوه اینکه به آینده نگاه میکنیم در زمان حال هم زندگی بکنیم. یعنی اینکه همش به فکر گذشته، اتفاقاتی که افتاده هی تو فکر اینها فرو نریم و از طرفی هم گرچه آینده نگری خیلی خوبه، باید براش برنامه‌ریزی کنیم، ولی به فکر همش بخوایم به فکر این باشیم که قرار آینده بهتری بیاد، این امروز و اون لحظه حال رو از ما نگیره. یه صحبت خوبی کردی، گفتی این که باید همیشه تکمیل کننده هم باشیم. از نظر مالی ممکنه شما یه خورده وضعیتتون کم و زیاد بشه، توقع دارید که خانم چیز اوکی باشه. از نظر روحی اوشون ممکنه توی یه وضعیتی باشه توقع دارن که از شما حمایت بشن. یعنی این که گفتی تکمیل کننده، واقعا راز این با هم بودنتون همینه، درسته؟ به نظر من اون صداقت وقتی که وجود داشته باشه باعث میشه که به عنوان علاوه اینکه زن و شوهر بودنه یا حالا دوست بودنه، دو نفر بشیم که خودمون رو یکی ببینیم، چون یک خانواده همیشه یک هدف مشترک داره و وقتی که همدیگر رو خودمون رو از هم جدا نبینیم، خودمون رو از هم جدا ندونیم،
این باعث میشه که مشکل طرف مقابلمون رو مشکل خودمون بدونیم و علاوه بر این که توی مشکلات خودمون سکوت نکنیم، همیشه جویای این باشیم که بر فرض مثال طرف مقابل درگیر چه مشکلاتی هست و اگر یه موقعی ببینیم که حال رویش خوب نیست ازش سوال کنیم، حتی خودش هم تمایلی نداشته باشه، ما پیگیر این قضیه بشیم که مشکلشون چی هست. خیلی ممنون. متشکرم. شما خوشحال شدم. شبتون بخیر. خب فکر میکنم 1000 تا دلیل داشته باشه، ولی اصلی ترینه، چند تا اصلی داره که من یه چند تایشو خندم گرفت از اول. خب فکر کنم یکی از دلایلش داخل کشوری که الان ما داریم زندگی میکنیم با وضعیتی که الان هست پول باشه، چون یه سری از رابطه‌ها واقعا به خاطر پول به هم میخوره. یکی دیگه‌ش اینه که تنوع طلبی خیلی زیاده. مثلا حالا تا بحث پوله، یکی 206 داره بعد یه پسر سانتافه داشته باشه، واقعا اینقدر مهمه که 200 رو ول میکنه؟ اصلا شخصیتی و اینا مهم نیست اصلا. خب نه، من از اون نظر نگفتم، اون میشه یه چیز دیگه کلا. آره من از نظر این گفتم که حالا تو میخوای بری وارد یه رابطه بشی، میخوای حداقل اون امنیت ها رو از نظر مالی داشته باشی. خب من اینو میگم، اون که اصلا یه چیز دیگه است. اون میشه آهن پرستی. آره. و یکی دیگه هم اینه که فکر می‌کنم تنوع طلبی خیلی زیاد شده دیگه. یعنی که مثلا تو یه نفر رو می‌بینی با اون اوکی اینا، حالا یه نفر دیگه رو می‌بینی بهتر، دوباره می‌بینی مثلا سمت اون. پس این تنوع طلبی که بعضی اوقات زیادم شده توی جنس خریدن، میتونه توی رابطه هم وارد بشه. کسی که توی استایل تنوع طلبه میتونه توی رابطه هم تنوع طلب باشه. اون مالیه با سوال دارم، یعنی کسی از حداقل پایین‌تر باشه و حالا گفتید امنیت مالی نداشته باشیم، اون در خطر میندازه رابطه رو، درسته؟ آره دیگه، مهم میشه دیگه. تو میخوای بری مثلا یه سفر میخوای بری دیگه، باید پول داشته باشی که بری سفر، حداقل خیلی کم هم خوش بگذرونی. آقا مثلا بری داخل یه هتل هم نه، بری تو مثلا خونه باشی، سویت باشی. آره سویت. آره بعد دیگه میدونی من الان خیلی به قیافم نمیاد، من خیلی سنتی ام و خیلی فاصله دارم از این نسلی که الان هستم و توی این نسل خیلی چیزا متفاوته. یعنی جدیدا رو که میبینم قشنگ برگام میزه که اصلا چه خبره. میبینم مثلا یه سریاشون واقعا همشون با همون چیزی که بهتون گفتم، مثلا رابطه‌ای دارن که مثلا یه شب است، مثلا براشون مهم نیست که طرف میخواد باشون بمونه یا نه، یعنی همون فقط براشون کافیه. یه قرار. آره. حالا بعدش کاری نه. و این واسه من خیلی عجیبه و اصلا نمیتونم هضمش کنم و فکر میکنم یکیش هم این باشه. خیلی ممنون. حالا یه خورده عجله دارین، یه سوال دیگه داشتیم ولی ممنون. متشکرم. من خیلی آلن دوباتن رو خیلی دوست دارم. خب کلا آلن دوباتن هم روی روابط، یعنی مطالعه کرده و کتاب نوشته و اینا. یه سری مجموعه داره، مجموعه مدرسه زندگی. الان یادم نمیاد توی کدوم یکیش دقیقا همینو میگه. میگه که شما یه جایی تو رابطه به یه چالشی میخورین و فکر میکنین که اگه برین، یعنی اون آدمه جذابیت هایی که اوایل داشته رو برای شما از دست میده و شما فکر میکنید که اگر که برید با یه کس دیگه دوباره همون چیزی که اول رابطه تجربه کرده و درسته، ولی رابطه اینجوری کار نمیکنه. رابطه با دوام، آره شما میتونی هی پارتنر رو عوض کنی به خاطر اینکه یه مدت کوتاهی برای جذابیت داشته باشه، ولی اون چیزی که در نهایت در اون طولانی مدت به ما میده همون کار کردن است که میگم میخواد وقت بذاری و اصلا یه سری جذابیت‌های جدید ایجاد کنی توی رابطه. بعد اینم توی صحبتاتون گفتید با حرف زدن خیلی اصلا توی رابطه، حالا چه ازدواج باشه چه رابطه دوستی باشه، جوونا با هم دارن، خیلی وقت برای صحبت کردن انگاری برای هم نمیذارن. حالا چه قبل از چالش چه بعد از چالش، همه دنبال مثلا برن کافه در همون چیه خیلی دم دستی صحبت میکنن، ولی اون چالش پیش میاد یا اصلا کلا یکی قهر میکنه یکی باید بره دنبالش، اصلا با هم تعامله ندارن. به نظرتون اینجوریه؟ به نظرم خیلی از ماها
نمیدونیم که چه جوری با هم گفتگو کنیم و اصلا اینو یاد نگرفتیم. کاش که مثلا به جای یه سری درس‌ها توی مدرسه و اینا این چیزها رو به ما یاد میدادن که چطوری با هم گفتگو کنیم، یه گفتگوی سازنده با هم داشته باشیم، نه اینکه بخوایم مدام اشتباهات همدیگر رو به روی هم بیاریم. میدونی مثلا وقتی مثلا دعوایی میشه دو تا طرف همش دنبال مقصر میگردن. خب اگه یه ذره درونی تر به این مسائل نگاه کنیم اینجوری میشه که خب اصلا چرا این اتفاق افتاد، چرا من این حرف رو زدم و چرا تو این واکنش رو نشون دادی. یه ذره به نظرم این کاملا هم آموختنیه، اینکه چجوری گفتگوی سازنده‌ای با هم داشته باشیم. این که گفتید توی مدرسه جاش خالیه که یه مهارت همش رابطه هم نیست، مهارت با چطور با همکارمون توی سر کار صحبت کنیم، حالا چه خانم چه آقا، جنسشون هم جنس باشه یا مخالف باشه. برای چه میدونم همه چی با خانواده اینا همش نیاز به مهارت‌هایی داره که باید گفتید بیازمونیم، کلا توی مدرسه آموخته بشه، درس داده بشه، به جای مثلا چه میدونم دیفرانسیل چیای دیگه میتونه این باشه، یا در کنارش، نمیگیم یه درسی هست بشه. درسته؟ صحبت دیگه داری؟ نه ممنونم، خوشحال میشم وقتی با یه همچین چیزایی مواجه میشم، مخصوصا بچه‌هایی که یوتیوب کار میکنن. امیدوارم که موفق باشید. متشکرم از شما. حالا گفتید یوتیوب، بگید یه سابسکرایب هم بکنن ما. لایک و سابسکرایب کنید حتما. متشکرم.